دوست عزیز، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سیکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به فصل 4 سریال شربت ذوق‌العقده قسمت 105 ترکیه هستش. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. دعا میخواد پیام بده که منم عاشقتم، ولی پاک میکنه و مینویسه یکم بعد میام پیشت. ایشیل میگه چی شده؟ دعا میگه هیچی، فاتح بود. بهش گفتم یکم دیگه میرم پیشش. نوشته عاشقتم، ولی من جوابشو ندادم. ایشیل میگه تو هم کینه شطوری داری یا؟ دعا میگه به من چه؟ اون باید دل منو به دست بیاره. فراز هم به دوست دخترش دمت زنگ میزنه. دعا وقتی که میره توی اتاق فاتح سر اینکه جواب ابراز علاقه فاتح رو نداده با همدیگه بحثشون میشه و یادشون میفته که زمانی که مصطفی شلیک کرده بوده فاتح تیر خورده بوده و احیاش کرده بودن و ایشیل و نیلای هم توی مراقبت‌های ویژه بودن و آذرخش هم به خاطر اون اتفاق بچهش نارس به دنیا اومده بود. همه توی بیمارستان ناراحت بودن و نورسما جواب بغل کردن فراز رو با بدرفتاری داده بود. وقتی هم که فاتح حالش بهتر شده بود به خاطر اینکه فراز باهاش شوخی کرده بود و دعا هم به اون شوخی خندیده بود با دعا بدرفتاری کرده بود. دعا و فراز رفته بودن بیرون بیمارستان و یکم نشسته بودن با هم گپ زده بودن. روزی که فاتح میخواسته مرخص بشه دعا نشسته بود با عمر توی حیاط بیمارستان راجع به این قضايا یکم صحبت میکرد و عمر یکم بهش دلداری داده بود. ولی فاتح بهش زنگ زده بود و باهاش بدرفتاری کرده بود که روزی که من میخوام مرخص بشم تو کجا گذاشتی رفتی؟ نورسما به پدرش زنگ میزنه و میگه شب میخوایم با فراز بیایم خونتون. ایشیل از اومدن نورسما ناراحتی میکنه و میگه وقتی که بیاد با خودش انرژی منفی میاره. دعا میخنده و فاتح هم از خندیدن دعا دلخوره. ولی هر دوشون نسبت به اینکه فراز هم باهاش میاد خیلی خوشحالن و میگن خب اینطوری خیلی بهتره. میشه اونو حداقل تحمل کرد. سوتاب به نیلای میگه من باید برم با این عبدو صحبت کنم. ما اینجا این علف هرز موندیم. ولی نیلای میگه من به همین راضیم و نمیخوام برگردم توی اون خونه. آذرخش هنوز دکتر کمالو پیدا نکرده و به عمر میگه اگر ازش خبری شد بهم خبر بده. توی شرکت اصیل میره روی مخ فاتح و فاتح هم عصبانی میشه و عصبانیتش رو روی سر یوسف خالی میکنه. اصیل به عابدین میگه برو به یوسف بگو رئیست صدات میزنه بیاد اینجا. وقتی یوسف میاد شروع میکنه به آشنایی دادن و بهش میگه ما باید حواسمون به کارمندامون باشه. فاتح چرا با تو اونطوری صحبت کرد؟ باید حداقل بهت بگی داداش یوسف. من هوا تو دارم. 50% حقوقت رو افزایش میدم. یوسف میگه توی شرکت مشکلی پیش نیاد بین کارمندا. اصیل میگه من دارم بهت میگم رئیست اینطوری خواسته. سوتاب میاد دیدن عبدالله خان و دم در با بیرسن یکم با هم معاشرت میکنن. بعدم به عبدالله خان میگه دختر من همینطوری توی خونه بدون شوهر مونده. اینکه بخواد با مصطفی آشتی بکنه دیگه خودش میدونه، ولی نوه من نباید بدون پدرش بزرگ بشه. شما بیاین با نیلای صحبت کنین که اونم راضی بشه که بچه رو ببرین مصطفی ببینه. بعدم وقتی که داره میبینه دعا از خونه میره میگه من رو هم برسون و بعد از رفتنشون ایشیل میگه این زن سطحش پایینه ولی خوشم اومد از حرفاش. عبدالله خان یه سوره قرآنی میخونه و میگه ما نباید کسی رو مسخره کنیم. ایشیل چندشش میشه و میره به ذوالفقار میگه عبدالله خان منتظرته. به بیرسنم میگه امشب نورسما و شوهرش دارن میان. نمیخوام خیلی پذیرایی زیاد بکنی که خوششون بیاد و اینجا بمونن. وقتی بیرسن بسته های ایشیل رو میبره توی اتاقش یه پاکت هم براش اومده و اونم میذاره روی بسته ها. فراز میره با دوست دخترش دیدار میکنه. ایشیل گردنش گرفته و با لئو تماس تصویری میگیره و اونم میگه برات ماساژور میفرستم. یکی از دوستای عبدالله خان توی مسجد عبدالله خان و زنش رو دعوت میکنه به مولودی خانی. عمر میره به فاتح سر میزنه و متوجه میشه که فاتح به یوسف نمیگه داداش یوسف. ازش سوال میکنه و فاتح هم میگه بهتره که اینجا با کارمندا رسمی صحبت کنیم. حالا بگذریم از اینکه شما عموی من هستین. بعد از رفتن عمر غر میزنه که همتون حالا میفهمین که فاتح کیه. ماهاست که اینجا نیومده. حالا حرف مفت میزنه. اصیل جلوی در عمر رو میبینه و خودش رو معرفی میکنه و با هم آشنا میشن و از غرور فاتح گلایه میکنه.
عمر میگه من چند ماهی که نبودم ولی از این به بعد خودم اینجا تو رأس امور هستم. بیرسن میاد به ایشیل میگه یه مرد اومده میگه من ماساژورم. ایشیل میگه برو توی اتاق من تخت ماساژور رو باز کن. حوله ها رو آماده کن، اتاقو تاریک کن و 2 شمعم روشن کن. یه آهنگ ریلکس هم بذار. یه مرد جوان میاد و میگه من فیزیوتراپ هستم. بشینین ببینم کدوم قسمت گردنتون درد میکنه که ماساژ اشتباهی ندم. همون موقع هم عبدالله خان سر میرسه و شروع میکنه به داد و بیداد کردن و مردو بیرون میکنه و به ایشیل میگه برای چی مرد غریبه رو راه میدی و اینجوری رفتار میکنی؟ ایشیل میگه مگه من رو روی تخت دیدی؟ چرا اینجوری به ذهنت میرسه و بهم تهمت میزنی؟ من به خاطر تو تیر خوردم و رحمم پاره شد و الانم بچه دار نمیشم. اما تو به من هنوز شک داری، برات متاسفم. بیرسن پیش خودش میگه دمش گرم، خوب داره قصر در میره، زن بزرگیه. ایشیل به عبدالله خان میگه من زنگ زدم به مرکز ماساژ، بهشون گفتم زن بفرستن، اونا اشتباه کردن، من تقصیری ندارم، چرا داد میزنی؟ عبدالله خان میگه اگر تو بیای خونه و منو با یه زن ببینی چه فکری میکنی؟ ایشیل تو فکر خودش میگه کجاست اون روز که منم ملکه نفقه میشم. بعدم سعی میکنه از دل عبدالله خان در بیاره و میگه دیگه تکرار نمیشه و با هم دیگه آشتی کنیم. عبدالله خان میگه یکی از دوستان بچه دار شده، برای 40مش مولودی خانی گرفتن. ما هم دعوتیم، یه لباس مناسب بپوش، اگر نداری تهیه کن. توی جلسه فاتح داره راجع به این که نسبت به پارسال 10% ظرفیت هتلاشون بیشتر شده صحبت میکنه و اصیل میگه مرسی از توضیحت، رقمای خیلی خوبیه ولی ما باید شرکت رو ارتقا بدیم. نباید به میزان پر بودن هتل قانع باشیم. برای هتل‌ها قایقای تفریحی بزرگ بخریم و یه قدم جلو برداریم. قایقای تفریحی بزرگمون رو به هتل تبدیل کنیم. حد اکثر با 20 تا سویت. وقتی هم که داره صحبت میکنه روی صحبتش با عمر هستش. آسوده به فراز میگه اون تلفنتو بذار کنار. اصیل ادامه میده که من نیومدم اینجا گلابی جمع کنم. البته اون گندیده ها رو میذاریم کنار. آسوده هم باهاش موافقت میکنه و اصیل میگه من حاضرم برای این کار پول بذارم. فاتح مخالفت میکنه و میگه شما متوجه نیستین که ما هتل دار هستیم، نه قایقران. عمر میگه فاتح جان به نظر منم این فکر بدی نیست. رای گیری میکنن و همه اعضای هیئت مدیره موافقت میکنن و عمر هم دستش رو بالا میبره. فاتح عصبانی میشه و جلسه رو ترک میکنه. آسوده به عمر میگه من ماهاست که دارم تحمل میکنم ولی دیگه نمیتونم. عمر میگه نگران نباشین، من دیگه سر کارم هستم. ایشیل به لئو زنگ میزنه و میگه خدا لعنتت کنه، چرا برای من همچین کسی رو میفرستی؟ نزدیک بودی اینجا قوقا به پا بشه. من دارم اینجا برای جفتمون زحمت میکشم. آذرخش به نیلگون خانم زنگ میزنه و اونم خبرای بدی بهش میده. بعد از اینکه قطع میکنه آذرخش شروع میکنه به مادرش و میگه پسر نیلگون به خاطر جرم دستگیر شده. شب با عمر بریم یه سر بهشون بزنیم. دعا رژ قرمز زده و لباسی که تازه خریده رو پوشیده. فاتح بهش گیر میده به خاطر آرایشش و دعا میگه هیچ کسی حق نداره به من و آرایشم و لباسم گیر بده. حتی اگر باباتم چیزی بگه جواب که نه، ولی حد و حدود خودم رو مشخص میکنم. وقتی که میرن پایین ایشیل از دعا تعریف میکنه و به فاتح میگه باید قدرش رو بدونی. فاتح میگه در واقع اونی که باید قدر منو بدونه ولی نمیدونه که. وقتی عمر میاد خونه آذرخش همه جریان نیلگون رو تعریف میکنه. دوست سوتاب میاد خونهشون و سوتاب از دیدن هیکلش هیجان زده میشه و اونم میگه عملای زیادی انجام دادم و کلی خرج کردم. نورسما و شوهرش اومدن خونه عبدالله خان و عبدالله خان از اینکه بچه‌هاش رو دور خودش میبینه خیلی خوشحاله و نورسما هم از زیبایی دعا تعریف میکنه. فاتح میگه دیگه دارم حسودی میکنم انقدر ازش تعریف میکنی. دعا میگه باشه دیگه فاتح، داریم میگیم میخندیم، کشش نده. ایشیل میگه یه ستای رنگارنگ زینتی مد شده، اونا رو میخریم. نورسما میگه ماشاءالله که میونتون خیلی خوبه. فاتح میگه ایشیل برای دعا بدلیجات میخره ولی دعا که نمیپسنده چون که زن فاتح اوناله. البته که باید چیزایی بندازه که در شأنش باشه. اون وسط نورسما هم به ایشیل تیکه میندازه. آسوده و اصیل دارن شام میخورن و راجع به پیروزی امروزشون صحبت میکنن. آسوده میگه من نورسما رو دوست دارم چون که من باعث شدم که
نورسما و فراز با همدیگه ازدواج کنن و فراز جذب نورسما بشه. فراز هم هر کاری میکنه به خاطر اینه که با من مقابله کنه یا اینکه توجه من رو به خودش جلب کنه. دوست سوتاب از این تعریف میکنه که رفته یه مردی که توی کاباره باهاش آشنا شده بوده رو تور کرده و اونم خرج زاویه سازی صورت و بدنش رو داده. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایک و بزن که ادامه بدیم. بعد از شام خونه عبدالله خان یکم گپ میزنن و فاتح از صحبتهای اصیل که داره چرم پرن میگه و میخواد قایق بخره صحبت میکنه. نورسما و ایشیل هم میگن به نظرمون پیشنهاد خوبیه. حیات جمره رو میاره که با پدر مادرش شب بخیر بگه و ببوستشون. نورسما بچه رو بغل میکنه و فاتح بهش میگه آبجی جون این بچه خیلی بهت میاد. نورسما هم از حرف فاتح استقبال میکنه و ایشیل میگه منم دوست دارم ولی به خاطر مصطفی هیچ وقت قرار نیست که بچه دار بشم. ولی امیدوارم که شما زودتر بچه دار شین. فراز میگه قسمت بشه. نورسما میگه ایشالله که قسمت هر کی که میخواد بشه. ولی ایشیل تو هم امیدتو از خدا از دست نده. آذرخش و عمر میرن با دوستشون نیلگون و شوهرش صحبت میکنن و اونجا متوجه میشن که پسر اونا یه دوست دختری داشته که همش با هم قهر و آشتی و دعوا میکردن. حتی برخورد فیزیکی هم داشتن که شاهد داره این قضیه. صبح که جسد دختر پیدا میشه تنها فرد مشکوک پسر این خانواده به شمار میاد. سر این قضیه یکم بحثشون میشه و عمر هم وکیل خودش رو بهشون پیشنهاد میده. توی ماشین نورسما از صمیمی بودن ایشیل و دعا ناراحته و عمر و آذرخش هم راجع به مسئله پسر نیلگون صحبت میکنن. عبدالله خان و ایشیل میرن اتاق آلف که بهش سر بزنن و ایشیل با حیات شوخی میکنه و بهش میگه شب بخیر لایف. وقتی که میان توی اتاقشون عبدالله خان باهاش دعوا میکنه که چرا همچین شوخی با اون میکنی. نورسما وقتی که میره توی تختش با فراز بهش نزدیک میشه و میگه من اشتباهات گذشتم و قبول میکنم و میخوام مادر بشم و سعی داره که به فراز نزدیک بشه. ولی فراز دوست نداره این نزدیکی رو. صبح سوتاب به خاطر اینکه نتونسته مثل دوستش عملیات جراحی بکنه پروتز باسن سفارش داده و میگه من چرا یه مرد پولدار پیدا نکنم و مثل ملکه ها زندگی نکنم. عبدالله خان سر صبحونه به فاتح میگه توی شرکت لجبازی نکن. اگر میخوان قایق بخرن بذار بخرن. تو نماینده من هستی اونجا. به فاتح تیکه میندازه که فکر کنم اونا رقیب سرسختی هستن. فاتح میگه هیچ کس نمیتونه با من رقابت کنه. عبدالله خان به ایشیل میگه این لباست مناسب مولودی خانی نیست. برو عوض کن. به فاتح هم تذکر میده که اونم به زنش راجب لباسش تذکر بده. آسوده میگه اصیل و عابدین رفتن قایق بخرن. نورسما میگه من زیاد از این اصیل خوشم نیومده. چجوریه که شما آوردینش اینجا؟ آسوده میگه من کسیو که نشناسم تو خونه و زندگی و کارم راه نمیدم. تو خیالت راحت باشه. نورسما میگه چون که شما میگین قبوله. اصیل میخواد بزرگترین قایق‌ها رو بخره. بعد از اینکه عمر از خونه میره، آذرخش جریان پسر نیلگون رو برای مادرش تعریف میکنه و سبیلای بچه رو میاره و آذرخش ازش میخواد که دوباره تموم پستونکا و شیشه ها رو استریل کنه. زلماز خانم و سبیلای به همدیگه نگاه میکنن و آذرخش عصبانی میشه و میگه چرا مامان ادا در میاری پشت سرم؟ شماها فکر میکنین من خیلی حساسم ولی اصلا اینطوری نیست. زلماز خانم از این پرخاش آذرخش ناراحت میشه و بهش بر میخوره و شروع میکنه به گریه کردن و میره توی اتاقش. عبدالله خان و ایشیل اول میرن خونه نیلای که رازیش کنن. اجازه بده که بچه رو ببرن پیش مصطفی. ایشیل به سوتاب تیکه میندازه بابت پروتزاش. عبدالله خان با نیلای صحبت میکنه و نیلای اول راضی نیست ولی میگه من چون خودم بدون پدر بزرگ شدم نمیخوام بچه‌م هم از پدرش جدا باشه. هر وقت خواستین میتونین ببرینش. آذرخش میره توی اتاق مادرش و راجع به حساسیتاش صحبت میکنه و ازش عذرخواهی میکنه و از دلش در میاره و با هم آشتی میکنن. اصیل یه ماکت کشتی برای فاتح فرستاده و وقتی که فاتح باز میکنه بسته رو پیغام داخلش رو میخونه عصبانی میشه. میره تو اتاق عمر رو شروع میکنه به شکایت کردن و تعریف کردن جریان و عمر میگه خب برای منم فرستاده اینهاش. فاتح میگه مگه من بچم که برام اسباب بازی میفرسته.
اگر تو بدون مشورت با من اجازه نمیدادی اینطوری نمیشد. عمر میگه چرا اینطوری میکنی؟ به یارو گیر دادی. نمیشه اینطوری شرکت رو مدیریت کرد. چرا داری بچه بازی در میاری؟ فاتحه از این حرف ناراحت میشه و میذاره میره بیرون. نورسما رفته پیش دکتر زنان و زایمان و دکتر بهش میگه تخمک گذاریتون رو به کاهشه، ولی یه کیت هایی هستش که میشه اندازه گیریش کرد. با دوستش توی کافه قرار داشتن و وقتی که دوستش میره فراز اونجا میبینه و بهش تعارف میکنه که بشینه و با هم یکم گپ میزنن. راجع به ادا اطفال فاتح حرف میزنن و میخندن و میگه من دیگه خیلی خسته شدم از قوانین اون خونه، شرایطش، پدر شوهرم، اینجور چیزا. الان اگر ما بگیم همدیگه رو تصادفی دیدیم هیچ کدوم باور نمیکنن. فراز میگه چی باید بگیم؟ بگیم که هفته یه بار با هم قرار میذاریم راجع به خانواده اونال صحبت میکنیم، ولی تو مبادا که به فکر طلاق گرفتن و اینا باشی. ایشیل عبدالله خان میرن به مولودی خانی و ایشیل سعی داره که طوری رفتار کنه که برازنده اونجا باشه. ولی یه دفعه دوست عبدالله خان رو بغل میکنه و همه تعجب میکنن. عبدالله خان بهش تذکر میده و خانم اون مرد میاد ببرتش پیش زنا که ایشیل میگه من همینجا راحتم و اون زنم بهش یه پکیج هدیه میده که توش طلا هست. عبدالله خانم یه کیسه طلا میبره میذاره بالا سر بچه و ایشیل از دیدن طلاها شوکه میشه و میگه اگر من میدونستم انقدر طلا میارن قبل از تیر خوردنم بچه دار میشدم. نورسما به خاطر اینکه الان مادر نداره دوست داشته که خبر تصمیم بارداریش رو اول به آسوده بده. میاد پیش آسوده و بهش میگه وقتی که مادرم فوت کرده بود من نخواستم بچه دار بشم، چون که زمانی که مادرم منو به دنیا آورد برادرش فوت کرده بود و مادرم همش گریه‌زاری میکرده. ولی الان دوست دارم که بچه داشته باشیم. فراز میاد و جریان نورسما رو بهش میگن و فرازم میگه من و هم یه دفعه‌ای با هم دیگه روبرو شدیم توی کافه. نورسما و فراز میرن پیش عمر و فراز از عمر میپرسه بعد از این همه سال دوباره پدر شدی چه حسی داره؟ عمرم از حس و حال و احوالات شیرینش صحبت میکنه و فرازم توی خودشه. بعد از اینکه بیرون میان نورسما میشینه توی ماشین خودش و به کلینیکی که مصطفی توش هست زنگ میزنه و اونا هم هماهنگ میکنن که با مصطفی صحبت کنه. مصطفی خیلی خوشحال میشه و به نورسما میگه مگه من چیکار کردم که شماها دیگه نمیاین منو ببینید؟ ابراز دلتنگی میکنه و از نیلای شکایت میکنه که نمیاد دیدنش. نورسما میگه اون داره بچه بزرگ میکنه. بعدم خبر این که میخواد مادر بشه رو به مصطفی میده. اصیل بعد از تایم کاری توی راهرو فاتح رو به عنوان کوچولو صدا میکنه و میره روی اعصابش و بعدم یکم باهاش بگو بخند میکنه و فاتح بهش میگه برای آخرین بار دارم بهت هشدار میدم. بیش از حد زور نزن چون که ناراحت میشی. عبدالله خان و ایشیل دارن برمیگردن و ایشیل به آذرخش زنگ میزنه و میگه میخوایم بیایم ببینیمتون، یه سری بهتون بزنیم، ولی خودتون رو توی زحمت نندازین. ما که غریبه نیستیم، هر چیزی داشتین همونو میخوریم. عمر میاد خونه و آذرخش هم قضیه رو تعریف میکنه و سویلای میگه من سریع 2 تا غذای دیگه میپزم. ولی آذرخش از اینکه عبدالله خان و ایشیل و افراد اون خانواده رو میخواد ببینه ناراحته و عمر میگه شاید اینطوری بهتر باشه و یخهایی بینمونم باز بشه. نورسما خودش غذاها رو درست کرده و همه رو به میز دعوت میکنه. اصیل میگه به نظرم اونجوری که فکر میکردم هم اخمو نیستی یا. نورسما میگه به فردش بستگی داره. اصیل و آسوده راجع به قایق خریدن صحبت میکنن و اصیل میگه من که مشکل مالی ندارم، ببینیم که اونا چقدر میخوان خسته بشن. آسوده میگه ول کن بذار خسته بشن. بعدم رو میکنه به نورسما و میگه به ما توجه نکن، ما از کار صحبت میکنیم. نورسما میگه بابای من پولش زیاده، چند تا قایق خریده، 1-2 تا دیگه هم براش چیزی نیست. سر میز شام خونه آذرخش عبدالله خان از آذرخشینا بابت اتفاقاتی که افتاده عذرخواهی میکنه و آذرخش میگه مریضی مصطفی مشهود بود و داشت داد میزد، ولی شما اصلا متوجه نشدین. عبدالله خان میگه به خاطر اتفاقاتی که افتاده میخوام مسجد بسازم. عمر استقبال میکنه از ایدش و عبدالله خان میگه قبله کدوم بره عمر، من میخوام یه نماز بخونم. عمر میگه والا نمیدونم، شوکه شدم، من فقط جمعه ها میرم برای این نماز.
عبدالله خان سجاده میخواد و آذرخش میگه نداریم. سلماز خانم میگه مگه میشه نداشته باشیم؟ من یه دونه آوردم تو این خونه. به هر حال ما قدیمی هستیم. فاتح از این که میبینه دعا سر شام صحبت نمیکنه ناراحته و دعا میگه چیکار کنم؟ تو این خونه گیر افتادم. فاتح میگه تو انتظار داری من هر روز با یه سبد گل بیام، ولی زندگی واقعی اینطوری نیست. من مجبورم برم کار کنم. دعا میگه من دیگه نمیتونم تحمل کنم این رفتار تو، این بی‌ادبیت رو تحمل کنم. نمیتونم دیگه اینطوری ادامه بدم. فکر نکن که نمیتونم ازت دست بکشم. بعد از رفتن دعا فاتح پیش خودش میگه ببینیم میتونی بهتر از من پیدا کنی یا نه. فراز برای دمت مینویسه که دارم بهت فکر میکنم و میخوام بخوابم. نور سما وارد میشه و ربد و شامر لباس خوابش رو در میاره و به فراز میگه دلم برات تنگ شد و میخواد وارد معاشقه بشه. عبدالله خان و ایشیل میان خونه و وقتی ایشیل وارد اتاقش میشه و بسته هاشو باز میکنه متوجه پاکت میشه. میبینه که توش یه صفحه کاغذ بارکده. بارکده که با گوشیش باز میکنه توش نوشته میدونم که قاتلی. جیغ میزنه و گوشی از دستش میفته و عبدالله خانم که رفته بوده وضو بگیره میاد و میگه چی شده؟ مرسی که تا اینجا همراه هم بودی. به نظرت عبدالله خان متوجه گوشی ایشیل میشه؟ من فکر میکنم که تهدید ایشیل از طرف لئو باشه. شما چی فکر میکنی؟ تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.